مادر خوب از روی تو رنج عذاب کشیده است. برای تولدی تو خیلی رنج کشید، به مرگ دست به گریبان شده بود. نجاست های تو را با دستای زیبا و نازکش میشوشت و پاکیزه میکرد. ای ابله، از سوش ما فریاد میکنی؟ با گریانش میکنی؟ شبی که تو را خواب نمیبود او خواب نداشت، تا سحر تو را الله میگفت، تا سحر همراهی تو بیدار بود. وقتی از خواب میخستی خودش نمیخورد و اول تو را میخورانید، خودش بار نمیکرد و تو را میپوشانید که مبادا خنک نخوری. یه خوب بدان ای جوان، ای شخصیتی که به سوی مادر فریاد میکنی، ای شخصیتی که قدر مادر رو نمیدانی، حق مادر رو ادا نمیکنی. مادر خیلی بزرگوار